داستان زندگی بودا مثل بقیه افرادی که توی فضای بودایی و بودیسم اومدن یه فضای داستان آشنا داره. همشون راجع به این صحبت میکنن که از زندگی طبیعی فاصله بگیری و وارد یه دنیای پر از رنج بشی. قبل از اینکه ویدیو شروع بشه باید بگم که برای حمایت کردن از ما حتما ویدیو رو لایک کنید، برامون کامنت بذارید و حتما اگر تازه هستید و تازه به خانواده ما میخواید بپیوندید حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا از ما حمایت بشه تا کیفیت بهتری ارائه بدیم. مرسی که هستید. بریم سراغ ادامه. بودا بین قرن 6 و 4 قبل از میلاد توی خانواده سلطنتی توی رشته کوه هیمالیا که توی کشور نپال الانه به دنیا اومد. باباش همیشه دوست داشت که اون یا یه پادشاه خیلی بزرگ و قدرتمند بشه یا یک شخصیت معنوی مقدس. به خاطر همینم اونو برای سالهای زیادی توی قلعه نگه داشت و هر چیزی که یک انسان میتونه بهش نیاز داشته باشه و خواستش باشه رو در اختیارش گذاشت. حالا گرفته از رقصنده‌ها و خدمتکارها و حتی خسروهای نیلوفر آبی و جواهرات قیمتی و هر چیزی که میتونست رو در اختیارش گذاشت. اون حدود 29 سال رو دور از هر چی بدبختی و ناراحتی و غم تو این دنیا وجود داشت گذروند. اصلا نمیدونست غم چیه. یه روز بالاخره این وسط مسئله تصمیم گرفت و خودش گفت آقا بذار از قلعه برم بیرون ببینم دنیای بیرون چه خبره، اصلا چیه جریانش. وقتی که از قلعه بیرون رفت با دنیای متفاوت سرشار از رنجی مواجه شد. اونجا یه مردی رو دید که در حال مردن، یه پیرمرد خیلی فرتوتی رو دید و یه مرد بسیار مریض. وقتی که این فضا رو دید فهمید که درصد کمی از مردم هستن که توی شرایط خوشبختی و شرایط نرمال زندگی هستن. توی اون نقطه بود که به این نتیجه رسید که یه روزی خودش هم باید با این بدبختی و رنج ها روبرو بشه تا به واقعیت خودش دست پیدا کنه. به خاطر اینکه توی اون فضای قلعه نمیتونست به این واقعیت دست پیدا کنه، تصمیم گرفت که اون قلعه رو ترک کنه و بره دنبال خود واقعیش و اون رنج و بدبختی واقعی رو بچشه و معنای زندگیش رو کشف کنه. اون موقع بودش که بودا تصمیم گرفت که مثل یه آدم مقدس زندگی بکنه. سعی کرد خودش رو توی فضای سرشار از رنج و دور از هرچی از لذت‌های جسمی و جنسی و مال و اندوخته‌های دنیوی بکنه. اون زمان یه بخش اعظمی از شرایط و وقت خودش رو صرف مدیتیشن کرد. توی همین برها بودش که یادش افتاد وقتی که کودک بود به این نتیجه رسیده بود با خودش که وقتی که ما اون چمن‌ها رو کوتاه می‌کنیم اون تخم حیوانات و حشراتی که وجود دارن با قطع کردن ما از بین میرن. این تجربه و معنا و مفهوم رو زمانی به دست آورد که با مراقبه کردن شدید تونست به ریزترین اجسامی که توی طبیعت و اطرافش بود پی ببره. بودا در معنی اصلی کلمه معنی بیدار شده است. حالا این بیدار شده از کجا میاد؟ بیدار شده از بالاترین رتبه‌ای که توی مدیتیشن و خودآگاهی که بهش میگن نیروانا. بودا به نیروانا رسید و لقب خودش رو بودا گذاشت که گفتیم میشه بیدار شده. بودا فهمیدش که از مورچه‌ها گرفته تا انسان‌ها همه سراسر تک به تک توی رنج دارن زندگی میکنن. و به این نتیجه رسید که برای کنار اومدن با اون رنج باید از این سری روش‌ها و شیوه‌های خاصی استفاده کرد. نمیشه با تجملات کارشو درست کرد، نه با پس زدن تمام چیزایی که توی دنیا وجود داره، حتی غذا و خورد و خوراک. نه، راز دنیا توی اعتداله. یعنی توی اعتدال کامل باید زندگی کرد. در اصل این روشی بودش که اسمشو بودا گذاشته بود راه میانه. این راه بیشتر به انسان کمک میکرد تا بتونه شفقت رو پیدا کنه و یه جورایی کمک کردن به دیگران و یه جورایی روشنگری کردن برای دنیا و اطرافیان خودمون. بودا 4 تا حقیقت نجیب رو معرفی کرد که به انسان‌ها کمک میکنه که فراتر از رنج برن. اولی این بودش که باید بپذیریم که رنج و ناراحتی همیشه توی دنیا وجود داره. دومین حقیقت اینه که رنج‌ها به خاطر خواسته‌ها و دلبستگی‌های ما توی دنیا هستش که ایجاد میشه. و بودا گفتش که در اصل ریشه تمام رنج‌های ما دلبستگیمونه. سومین حقیقت هم اینه که با مدیریت یا حذف کردن این خواسته ها ما میتونیم از رنج عبور کنیم. بودا برای همین جریان گفتش که نیازه که ما در اصل دیدگاه خودمون نسبت به زندگی رو تغییر بدیم، نه شرایطمون رو. بودا به این نتیجه رسید که نه ما همیشه توی عشق خوبیم، نه توی شرایط مالی خوبی قرار داریم و نه همیشه به اندازه کافی راضی هستیم.
تنها راهی که میتونه ما رو نجات بده از رنج‌های بسیار زیاد اینه که در اصل میتونیم با تغییر دادن تفکر و دیدگاهی که راجع به مسائل مختلف داریم میتونیم یه جوری حداقل خودمون رو راضی‌تر بکنیم و با شرایط بهتر کنار بیاییم. این نوع نگرش آگاهانه باعث میشه که ما حتی بتونیم انسان‌های بهتری توی زندگیمون باشیم. میتونیم حالات و انرژی‌های منفی خودمون رو تبدیل به حالات و انرژی‌های مثبت بکنیم. مثلا جهل رو تبدیلش بکنیم به خرد، خشم رو تبدیل بکنیم به شفقت، طمع رو هم تبدیلش بکنیم به سخاوت. و در آخر چهارمین حقیقتی که بودا بهش دریافت این بودش که ما میتونیم از رنج‌ها عبور کنیم. یکی از مهمترین نکاتی بودش که بودا بهش توجه کرد. اون مسیر رو به اسم مسیر 8گانه اصیل معرفی کرد. نیت درست، گفتار درست، عمل درست، معیشت درست، تلاش درست و ذهن آگاهی درست و تمرکز درست و زاویه دید درست. و یه چیزی که خیلی توجه غربی‌ها رو جلب کرد این بودش که خرد تبدیل به یک عادت میشه، نه یک فعالیت عقلانی. یعنی ما باید انگیزهای واقعی خودمون رو به کار بندازیم و در لحظه تمرینشون بکنیم. فقط فهمیدن این مسائل انگار توی دیدگاه افرادی که به بودا اعتماد داشتن کافی نبود. اونا بعد از اینکه بودا از دنیا رفت تصمیم گرفتن که یه کتابی رو ازش جمع‌آوری کنن به اسم سوتراها. توی این کتابو سعی کردن مطالبی در رابطه با مراقبه، اخلاق و انسانیت و تمام مواردی که بودا بهشون اشاره می‌کرد توضیح بدن و صحبت بکنن. در واقع چیز جالبی که وجود داره اینه که آیین بودیسم توی کشورهای شرق آسیایی به شدت رواج داره و درصد بالایی از مردم به بودیسم اعتقاد دارن. در صورتی که ریشه اصلی بودیسم توی هنده، اما یه مذهب و آیین کمتر شناخته شده است توی هند نسبت به بقیه مذهبایی که توی هند رواج داره. بودا زمانی که زنده بود توی حومه شهر برای خودش شروع می‌کرد به مدیتیشن کردن. حدود قرن سوم قبل از میلاد بود که پادشاه هندم بود به اسم آشوکا تصمیم گرفت که بعد از این همه جنگ بیاد ببینه بودا چی میگه. وقتی که دید بودا چی میگه و بهش قبطه خورد که این چه تفکرات جالبی داره، تصمیم گرفت که یه تعدادی راهب و مبلغ مذهبی رو بفرسته به جای جای دنیا تا بتونن این دیدگاه و تفکرات رو بین دنیا رشدش بدن. تراوادا که توی جنوب شرقی آسیا بودش، مهایانم توی قسمت شمال شرقی آسیا قرار داشت. این روزا تقریبا بین 0.5 تا 1.5 میلیارد نفر روی کره زمین به تفکرات بودیسم اعتقاد دارن. آموزه های بودا به نوعی داره به ما میگه که وقتی که با رنج و درد مواجه میشیم تفکرات و دیدگاه دلسوزانه و متفکرانه بهش نگاه بکنیم. بودا میگفتش که ما وقتی دنیا میاییم نمیدونیم که قراره با چی دست و پنجه نرم کنیم، قراره چه سختیایی با همون کنار بیان و برامون اتفاق بیفتن و به چه مرگی قراره دوچار بشیم. و این باعث میشدش که به هویت معنوی خیلی خاصی این تفکرات بودا وابسته نباشه. اصلا خود بودا اعتقاد نداشت که این جریان یه دین و مذهبه و نیاز داره که همچین دفتر و دستک و مسلکی براش اتفاق بیفته. بودا به این تفکر اعتقاد داشتش که هر کسی شخصاً باید بره به اون حس درونی و به این تفکرات در تنهایی خودش با مراقبه برسه. بودا این اعتقاد داشت که ما باید با رنج مواجه بشیم. ما باید از دلبستگی‌ها و لذت‌های دنیوی خودمون رو رها بکنیم و آزاد بکنیم و یه جورایی میگفت این درد و رنج میتونه ویژگی مشترک بین انسان‌ها توی ارتباطاتشون باشه. به خاطر همین کار باعث میشه که شفقت و محبت بیشتری بین انسان اتفاق بیفته و انسان‌ها کمی با همدیگه مهربون‌تر باشن. دوست همین ویدیو رو با یه جمله فوق‌العاده از بودا تموم کنیم. اگر برای کسی چراغی رو روشن می‌کنی، این چراغ مسیر تو هم روشن میکنه. خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد برای حمایت از ما حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و برام کامنت بذارید و نظرات خودتون رو برامون بنویسید. براتون بعد از تموم شدن ویدیو هم اینجا میذارم. اگر خواستید طبق پیشنهادات برید ویدیوها رو شروع کنید و طبق خواسته های خودتون به پلیلیستامون سر بزنید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.